یاران اشرف نشان و شورشگر، به شما درود که در مبارزه برای آزادی ایران اسیر خستگی نمی‌شناسید. به شما درود که با تمام قوا به دفاع از مرزبندی ملی ایرانیان با دیکتاتوری‌های شیخ و شاه و مظاهر استبداد و وابستگی برخاسته اید. در 3 خرداد امسال مسعود در پیامی به یکایک شما گفت اثبات جایگزین دموکراتیک و مستقل بر دوش فرزندان رشید میهن است. خوشا اراده های مصمم شما که با رزم بیامان خود پرچم دولت موقت اعلام شده توسط شورای ملی مقاومت را برافراشته اید. امروز بازماندگان رژیم در کابوس برآمدن دوباره قیام ها هستند. از پیامدهای کشتار بزرگ قیام دی و فراتر از اون 48 سال سرکوب و قتل عام و خشم و قهر جامعه ناراضی به خود می‌لرزند، زیرا که نسل جوان را به رویارویی با این رژیم برانگیخته است. آنها زیر آوار سیاست جنگ‌افروزانه خود درماندند، اما برای حفظ نظام در حال مرگ باز هم خواهان جنگ هستند. ایدئولوژی و دین ریایی و ارتجاعی آنها مفتضح شده، استراتژی شوم آنها در هم شکسته و وحدت پوشالی آنها از هم گسیخته است. خبرگان و مجلس و نهادهای حاکمیت و حتی سپاه پاسداران دچار شقه و کشمکش هستند. و در بیرون این رژیم بچه شاه که برای جنگ و بمباران شهرهای ایران سر از پا نمی شناخت و میخواست از جنایت‌های آخوندها تاجی برای خودش بسازد، نزد مردم ایران بیش از پیش رسوا شده و نزد مردم دنیا بی اعتبار. در سطح بین المللی هم همان حرفی اثبات شد که شما سالهای سال گفته بودید و حالا با سر بلند تکرار میکنید که نه مماشات با این رژیم راه حل است، هر قدر هم که نمایش قدرت بدهد، و نه جنگ و سرنگونی از طریق هوا. راه حل همان نیرو و هماوردی است که 48 سال است رژیم را به حضیض ذلت و سرنگونی کشانده است. راه حل سرنگونی این رژیم به دست مردم ایران با قیام سازمانی یافته است و با کانون شورشی و با ارتش آزادی. همین روزها دولت انگلستان سرانجام سپاه پاسداران را در فهرست سازمان‌های تروریستی اعلام کرد. این تصمیم البته یک تعهد بر زمین مانده دولت‌های غرب است. امیدوارم پایان سکوت نسبت به اعدام زندانیان سیاسی باشد و دولت انگلستان مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم و نبرد کانون‌های شورشی با سپاه پاسداران تروریست را به رسمیت بشناسد. یاران مقاومت، اکنون این شمایید که کلید این قفل بزرگ را در دست دارید. این شمایید که در حال پیشروی و تهاجم هستید. 1 ماه پیش در تظاهرات 3 خرداد در پاریس جهان شما را به چشم دید. شما با شجاعت نشان دادید که هیچ چیز مانعتان نیست. هیچ چیز شما را متوقف نمی کند و هر توطئه و بنبستی را در هم می شکنید. شما که عزم کانونهای شورشی و مقاومت مجاهدین اشرف را الگو قرار داده اید، صدای آنها و مردم ایران شدید و عزمتان برای نیل به آزادی و دموکراسی را نشان دادید. امروز اکثریت نمایندگان مردم ایتالیا در سنا و پارلمان این کشور در کنار شما و مردم ایران قرار دارند و از دولت موقت و جنبش مقاومت حمایت می کنند. بله، شما نیروی اصلی مستقل و دموکراتیک برای تغییر در ایران هستید. در برابر سیاست ضد بشری ولایت فقیه که به اعدام و کشتار رو آورده، این شمایید که مدافع قهرمانان در زنجیر و افشاگر خونریزی های رژیم هستید و شمایید که قلب و نبضتان با کانون شورشی و ارتش آزادی
و مجاهدان آزادی میزند و پشتوانه نیرومند آنها هستید. درود بر شما. پس در هر کجا که هستید بر عهده خود بدانید که هر روز و هر ساعت و از هر راهی یگانهای ارتش آزادی را یاری کنید. به هر جبهه‌ای که در برابر دشمن گشوده اید 10 جبهه و 100 جبهه دیگر بیفزایید و برای یک جهش پیروز برخیزید، برای انقلاب دموکراتیک و برای یک جمهوری دموکراتیک. پیروز باشید.